سلام علیکم. سلامت باشید، بفرمایید. آقای علایری، من از کردستان زنگ میزنم. بله. یه سوال داشتم خدمتتون. شما همیشه استدلال میکنید، میگید که همون جوری که حضرت محمد چند سال با کافرها وارد جنگ نشد چون موقعیتش نبود، یا مثلا خدا بهش دستور نداده بود با کافرها وارد جنگ نشد، همون جوری هم حضرت علی با حضرت عمر وارد جنگ نشد. ولی به نظر من شما اینجا دچاری اشتباه شدید. من اصلا این استدلال من نبوده جان من. استدلال من این بود، حالا گوش کنید، استدلال من را خوب گوش بکنید تا بعد شما به من نسبت دروغ ندید. حالا گوش کنید استدلال من را من در یک جمله به شما میگم، یک لحظه گوش کن. استدلال من را که چرا امیرالمؤمنین علیه السلام وارد جنگ نشد. امیرالمؤمنین علیه السلام را رسول خدا صلی الله علیه و سلم وصیت کرده بود که اگر یار و یاور نیافتی جنگ نکن، اگر یار و یاور یافتی جنگ بکن. چون امیرالمؤمنین علیه السلام یار و یاور نداشت، خدا و امرش این بود، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وصیتش این بود. و اصلا در اسلام شرط جهاد قدرت بر جهاده و این که جهاد کردن ضررش از نفعش بیشتر نباشد، این شرط جهاد کردن، لذا امیرالمؤمنین علیه السلام خروج نکرد. این استدلال ما. بفرمایید. خب نه، آخه حضرت محمد هیچ وقت با کافرها بیعت نکرده، از باشون سازش نکرده، ولی حضرت علی که با حضرت عمر بیعت کرد. حالا شما امین حرف را باز ببینید، شما باز استدلالت را برای یک مقدمه باطلی قرار میدهید. وقتی که مقدمه باطل بود، سوال شما بیجا هست. ما این مقدمه شما را قبول نداریم که امیرالمؤمنین علیه السلام با ابوبکر و عمر و عثمان بیعت کرده. شما محبت بکنید، نشان بدید که در کجا شما برای ما یک مقدمه را، وقتی که شما یک سوالی را برای یک مقدمه استدلال، مثلا من میگویم که چون شما انسان کشته اید شما باید اعدام بشوید. خب شما میگید من آدم نکشتم، این مقدمات اصلا باطله. همینطور اینجا برادر عزیز من مقدمه شما باطله که امیرالمؤمنین علیه السلام بیعت کرده بود. شما اول بیا ثابت بکن به روایت صحیح که نزد ما حجت باشد، ثابت بکن که امیرالمؤمنین علیه السلام بیعت کرده. ثابت بکنید. این از دروغ‌های علمای شما هست که همیشه میگن که امیرالمؤمنین علیه السلام بیعت کرده. خب محبت کن، نشان بده کجا بیعت کرده. بفرما. نه، امیرالمؤمنین علیه السلام خب همونو نشان بده جان من، همون جا نشان بده. خب همون کتاب را اسمش را بگو، صفحه‌اش را بگو، تمام می‌بینیم. بفرما. تاریخ طبری کتاب شیعه نیست. بفرما دیگر. به نظر شما کتابای شما باطل، تاریخ طبری که اگر میخوای بر من کتاب حالا من جواب شما را تلویزیون میدم. بینندگان محترم، این که یک کسی بیاد از کتابهای خود بر طائفه دیگر احتجاج بکنند، تازه در همین کتاب تاریخ طبری هم قضیه شما دروغه. تاریخ طبری کجا رفت؟ مجلد دومش این نزد من، این تاریخ طبری جان من، این تاریخ طبری جزء ثانی مؤسسة العالمی للمطبوعات. خدمت شما عرض کنم که بله باید جلد سومش بگم. عذر میخوام، من مجلد سومش کار دارم، نه مجلد. اینه مجلد سوم تاریخ طبری جزء ثالث مؤسسة العالمی للمطبوعات تاریخ طبری. حدثنا ابن حمید، اینا شما میگید در همون جلسه رفت بیعت کرد. ذکر اخبار الوارده باليوم الذي توفي فيه رسول الله صلی الله علیه و سلم. این صفحه 66، این صفحه 67، اینم صفحه 68. حدثنا ابن حمید حدثنا جرير عن مغيرة عن زياد بن كليب، همه اینها رجال ثقات، روایت صحیح. اتى عمر بن الخطاب منزل علي وفيه طلحة والزبير ورجال من المهاجرين فقال والله لأحرقن عليكم او لتخرجن الى البيعة. عمر بن الخطاب منزل امیر المؤمنین علیه السلام آمد، طلحه، زبیر و مردانی از مهاجرین اونجا بودن. گفت به خدا قسم این خانه را آتش میزنم یا بیایید بیعت بکنید. فخرج الزبیر مسلطا بالسيف فعثر فسقط السيف من يده فوثبوا عليه فاخذوه. زبیر با شمشیر بیرون آمد، شمشیر از دستش افتاد، او را گرفتن. خیلی خوب عزیز من، تازه من تاریخ طبری هم تو دروغ میگی که در اون روزی که اونجا به سقیفه بود امیرالمؤمنین علیه السلام آمد بیعت کرد. در همون روزش طبری روایت کرده که اینها آمدن آتش آوردن که ما خانه شما را آتش میزنیم. تازه حالا اگر فرض کنید در طبری آمده هم باشه که امیرالمؤمنین علیه السلام بیعت کرده، طبری پیش ما ثقه نیست. طبری کتاب تاریخش کتاب ما نیست.
شما اگر میخواید بر ما استدلال بکنید باید روایت صحیح که نزد ما حجت باشد بیارید. در فلان کتاب آمده که امیرالمومنین علیه السلام بیعت کرد، بفرمایید اون را بیارید، اون وقت سوال بکنید چرا امیرالمومنین علیه السلام با فاسق بیعت کرده تا ما ملزم به جواب باشیم. موقف علمای شیعه این است که امیرالمومنین علیه السلام بیعت نکرده.